مراحل کار با این دستگاه به این صورت است که بعد از اینکه سیستم شما سرهم کردید، یک نرم افزار روی گوشی نصب میشه و شما اسکن رو روی نرم افزار میگیرید و بعد از اینکه اسکن روی نرم افزار گرفتید میایید داخل تبلتتون و با نرم افزارهای مثل وکسلر یا سایر نرم افزارهایی که مربوط میشه به سیستم های جی پی آر شما میتونید دادهاتون رو بررسی بکنید. و خود دستگاه تنها چیزی که حالا کلیدی که روش هست فقط یه کلید خاموش و روشن این قسمت داره و قسمتی که شارژر دستگاه وصل میشه. پشت این دستگاه هم به این صورت هست که کلید خاصی نداره و این سنسور هم که در امتداد سنسور اول وصل میشه و شما میتونید با این دستگاه اسکن بزنید. و دوستانی که سیستم های جی پی آر از شرکت نیمپیس روسیه و بقیه شرکت های برند جهانی میخوان، میتونن از طریق شرکت پایدار مدن ثبت سفارش بکنن و این دستگاه رو به ضمانات اصلی اورجینال از شرکت پایدار مدن سراسر کشور تحویل بگیرن. موفق و پیروز باشید.